سلام میگم به شما همراهان جان. همه ما که این روزها به دنبال کمی آرامش و کمی امید هستیم، حافظ میتونه با کلمات پرمعنیش نور امید رو در دلهای ما روشن بکنه. امیدوارم چیزی که نیاز هست از پیام‌های حافظ دریافت کنیم و بتونیم راه رو برای خودمون روشن و هموار کنیم. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، احساسی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. به کوی میکده یا رب سحر چه مشغله بود، که جوش شاهد و ساقی و شمع و مشعله بود. حدیث عشق که از حرف و صوت مستغنیست، به ناله دف و نی در خروش و ولوله بود. مباحثی که در آن مجلس جنون می رفت، ورای مدرسه و قال و قیل مسئله بود. دل از کرشمه ساقی به شکر بود، ولی ز نامساعدی بختش اندکی گله بود. قیاس کردم و آن چشم جادوانه مست، هزار ساحر چون سامریش در گله بود. بگفتمش به لبم بوسه ای حوالت کن، به خنده گفت کیت با من این معامله بود. ز اخترم نظری سعد در ره است که دوش، میان ماه و رخ یار من مقابله بود. دهان یار که درمان درد حافظ داشت، فغان که وقت مروت چه تنگ حوصله بود. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ بعد از یک شب نشینی و حضور در مجلس شاه شجاع در سالهای اولی که بین حافظ و شاه روابط خوبی برقرار بوده سروده شده. این مجلس چنان با شکوه بوده که در اون زیبارویان، ساقی، شمع و چراغ در کوی میکده غوغا به پا کرده بودند. حرف عشق رو با ساز و آواز و دف و نی با صدای بلند میگفتن و مباحث اون مجلس توی هیچ مدرسه‌ای نمی گنجید. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه مدتی هست که ذهنتون درگیر فکرهای زیادی شده و به نظر میرسه شما برای رسیدن به هدفتون باید یک سری روش‌های هنری و آموزش‌های هنری رو ببینید. اون چیزی که در پیش هستید نزدیکی زیادی با هنر و هنروری و روحیات لطیف هنرمندان داره. باید یک کمی تلاش بکنید. فکر نکنید که شما استعداد هنری ندارید، هیچ کار هنری بلد نیستید و توی این زمینه خودتون رو با افراد موفق در زمینه‌های هنری مقایسه نکنید. شما استعداد و توانایی خودتون رو دارید که با دیگران متفاوت هست و فقط نیاز دارید که آموزش ببینید تا این ذوق هنری شما هم خودش رو به معرض نمایش بذاره. ممکنه مانعی پیش روی خودتون احساس بکنید که در نگاه اول فکر کنید این مشکل و مانع چقدر بزرگه و چه دردسرهای ممکنه برای شما به وجود بیاره، اما با فکر، با عقل و اندیشتون میتونید این مشکل رو از سر راهتون بردارید. اما باید قدم به قدم، پله پله این کار رو انجام بدید و صبور باشید. و این که در راه رسیدن به خواسته هاتون، در راه رسیدن به هدفتون یادتون باشه که پاتون رو از حد و حدودتون درازتر نکنید. برای رسیدن به مقصدتون تن به هر کاری ندید. صبر و حوصله به خرج بدید و بدونید این کار برای شما انجام میشه.
دوستان حافظ میگه اگر به همسرتون شک پیدا کردید، توی رابطتون تردیدی دارید، باید بدونید همسرتون به شما وابسته هست، خیلی به شما وابسته است و واقعا شما رو دوست داره. و این تردیدهایی که شما نسبت به این شخص دارید، این شک‌هایی که نسبت بهش بروز میدید، باعث سردی رابطه میشه و ممکنه رفته رفته باعث بشه که اقداماتی انجام بشه که اون اقدامات به ضرر شما خواهد بود. شما فرد احساساتی هستید و سعی میکنید عشق و محبت رو سرلوحه زندگیتون قرار بدید. به همین دلیل هم خیلی وقتها از شرایط، از زمانه و از آدم‌ها گله دارید. اما باید بدونید به زودی درهای خوشبختی، درهای سعادت به روی شما باز میشه و شما جلوه‌های جدیدی از زندگی رو خواهید دید. تغییراتی در زندگیتون ایجاد میشه که نگرش شما رو به زندگی و به لحظاتی که دارید میگذرونید عوض میکنه و شما در شرایط قرار میگیرید که بیشتر از قبل قدر زندگیتون رو میدونید. دوستان حافظ داره بهتون توصیه میکنه که سعی کنید در تصمیمات زندگیتون، در تصمیمات مهم زندگیتون از احساستون پیروی نکنید. به احساستون غلبه کنید و سعی کنید از عقل و منطقتون استفاده بکنید. ببینید راه منطقی، راه عقلانی چیه و اون رو انجام بدید. چون چیزی که میخواید به دست بیارید و به دنبالش هستید در واقع در پس منطق شما نهفته است. شما با راه و روش احساسی نمیتونید اون رو به دست بیارید. دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه شخصی که شما بهش دل سپرده بودید از شما جدا شده یا از شما جدا میشه و در واقع این شخص برای شما مثل یک گنج گرانبها بوده. این شخص از زندگی شما میره و در واقع به دنبال خواسته ها و آمال و آرزوهاش هست که میره، چون به دنبال یک زندگی پرتجمل هست که شما در حال حاضر از پس اون بر نمیاید. با این حقیقت باید روبرو بشید و بپذیرید این موضوع رو. نباید خودتون رو گول بزنید و انکار کنید این مطلب رو، چون باعث عذاب خودتون میشید و در واقع شاید صلاح شما در این جدایی باشه. همونطور که در غزلهای قبل هم گفته شد، گاهی وقتها اتفاقاتی برای ما میفته که ناخوشاینده، اما در واقع صلاح ما در اون اتفاقات هست. مدتی که از اون اتفاقات میگذره، به قول معروف آتیشش که سرد میشه، منطقی که به این موضوع نگاه میکنیم متوجه میشیم واقعا چقدر برای ما این اتفاق مبارک بوده، چقدر این اتفاق برای ما خوب بوده و در واقع در پس اون اتفاق بعد که اون بره از زمان ما رو ناراحت و سرخورده کرده، چه اتفاقات خوبی برای ما افتاده. ممکنه روزهای سختی رو در حال گذران باشید و مجبور هستید که این سختی و ناراحتی رو تحمل کنید. باید شکیبا باشید چون کاری از دستتون بر نمیاد و فعلا مقدور نیست براتون که بخواید تغییری ایجاد بکنید. اما همونطور که گفته شد منتظر یک تغییر و تحول باشید که در واقع یک دریچه جدیدی رو به چشمان شما باز خواهد شد. در آخر هم دوستان، اگر خودتون، پدر یا همسرتون قصد انجام کاری رو دارید، قصد انجام معامله‌ای رو دارید که این معامله ریسک پذیریش رو باید قبول کنید، بهتره این معامله رو به تأخیر بندازید، چون این ریسک انقدر شدتش زیاده که ممکنه سلامتی شما رو به خطر بندازه و خب بهتره که به تأخیر بندازید تا خیلی از مسائل براتون روشن بشه، چون خیلی انجام این معامله سود کلانی نصیبتون نمیشه که بخواید عواقب اون رو بپذیرید. دوستانی هم که نیت تغییر شغل یا تغییر مکان داشتن، باید بگم در حال حاضر هیچ کدوم به صلاحتون نیست و بهتر دست نگه دارید. سپاسگزارم که دلتون رو به این فال سپردید و تا اینجا همراه من بودید. حافظ این پیر دانای شیراز همیشه چیزی برای گفتن داره، برای هر دل، برای هر حال و برای هر لحظه. اگر این فال تونسته نوری در دلتون روشن کنه یا حرف دلتون رو بزنه، حتما سری هم به فالهای دیگه کانال بزنید. شاید در میون اونها پیامی نهفته باشه که منتظر شنیده شدنه.
فراموش نکنید هر بار که دیوان رو ورق میزنیم در واقع داریم دلمون رو ورق میزنیم. تا دیدار بعدی، دلتون شاد، فالتون نیک و راهتون روشن. یادتون نره اگر نظر یا تجربه از فالتون دارید برام بنویسید و برای دیدن فالهای بیشتر کانال رو حتما دنبال کنید. با عشق تا فال بعد، به خدا میسپارمتون.